چرا آقای گوترش علاقه‌مند شده به مسائل مقاومت افغانستان. یک گزارشی که بیرون سازمان ملل چند روز پیش منتشر کرد، حیرت زدم که چرا به شدتی که مهم بود مورد توجه قرار نگرفت. خیلی عجیب بود این گزارش. یهو ایشون اومد یک گزارشی درباره افغانستان داد، اونجا عنوانش بود اوضاع افغانستان و پیامدهای آن بر صلح و امنیت بین‌المللی، و اونجا گفت که گروه‌های مخالف مسلح هیچ چالشی در کنترل مناطق در برابر حکومت طالبان ایجاد نکردند. توی این گزارش که وضعیت افغانستان رو از آگوست و اوت تا اوایل دسامبر ترسیم می‌کرد، ایشون نوشته بود که حملات گروه‌های مسلح مخالف افراد طالبان در مقایسه با مدت مشابه در سال 2022 با وجود اینکه در شبکه‌های اجتماعی حملات ادعا شده افزایش یافته، اما شمار حملات واقعی کمتر شده است. این قسمت خیلی جالبه، هم شما بشنوید آقای بازار، هم جناب آقای مشهور که حتما دیدید، هر دوتون از بزرگوارین عبارت رو مخاطبینم شاید براشون جذاب باشه. میگه در این مدت جبهه آزادی افغانستان، گروهی که متشکل از نظامیان پیشین است، فعالترین گروه گفته شده است، اگرچه حملاتی کوچک انجام داده است، در حالی که حملات جبهه مقاومت ملی به رهبری احمد مسعود نسبت به سال 2022 بسیار کمتر بوده و هیچ حمله‌ای در پایگاه سنتی قدرت خود یعنی در پنجشیر انجام نداده است. یعنی چی؟ چرا باید رئیس سازمان ملل رقابت دو تا گروه مقاومت براش مهم باشه؟ بیاد یکی رو مقایسه کنه، بعد یکی رو بعد یکی دیگر ارجح بدونه، بگه این حملات بیشتری کرده، این قوی‌تر بوده، اونا کمتر بودن، حتی توی مجموعه خودشون فعالیت جدی نداشتن. اصلا من اینو نمیفهمم. یعنی آدم احساس میکنه داره یک اتفاقی میفته، دارن اینا تلاش میکنن یک نمیدونم، نمیخوام رجال الغیب بشم و پیش بینی بکنم، اما بوی خوبی از این ماجرا نمیاد. آقای مشهور، نگاه شما چیه به این گزارش؟ میشه خیلی فراوان راجع به این گزارش و نقطه‌های مثبت و منفی و پیامایی که این گزارش برای ملت افغانستان و منطقه جهان داره مورد ارزیابی قرار بده. شاید حداقل 2-3 جلسه باید بگذاریم تا ابعاد این گزارش، چون بالاخره طریق سازمان ملل متحد و دبیر کل سازمان ملل متحد مطرح شده، لازمه که همه شهروندای منطقه، کسایی که به افغانستان علاقه‌مند هستن، کلمه به کلمه این روش کار بکنن. اولا خود آقای گوترش خب آدم ویژه‌ای، جناب آقای جعفریان، موضع‌گیری ایشون راجع به فلسطین نشون داد که حتی ایشون برخلاف بقیه شجاعتی داره، یک طهارتی داره، یک انسانیتش واسه فدای سیاست و روابط استخباراتی و بقیه نشده. ولی اونچه که امروز ایشان گفته حرف خودش دیگه نیست، یعنی حرف سازمان ملل متحد هم به تنهایی نیست. بالاخره ما شاهد یک چرخش بسیار جدی در این 2 ماه اخیر هم که ما از فرانسه تا مسکو تا دوشنبه تا تهران تا ویانا و لندن و جاهای دیگر رو مثلا رفتیم و ارزیابی کردیم، بالاخره بعد از 2.5 سال طالبان نشون دادن که اراده‌ای برای این که به تعهداتشون عمل کنن ندارن. طالبان ظرفیتی برای تعامل مثبت با منطقه و جهان ندارن. طالب‌ها امکان این رو، حتی بگم اجازه این رو، ظرفیت این رو ندارن که خواستهای سازمان ملل متحد رو هم در تشکیل یک دولت فراگیر مشروع برخواسته از رأی مردم، بحث حقوق بشر، به ویژه حقوق زنان و بحث حقوق اقلیت‌ها، در هیچ حوزه طالبان نه تنها که پیشرفت نکردن، در حوزه مبارزه با تروریسم 21 گروه تروریستی الان در گزارش سازمان ملل وجود داره. این است که مثل خود پاکستانی ها میگن، چینایی ها میگن، در ایران دیگه همه عقلای ایران میفهمن که اونجا جیش العدل و گروه های تجزیه طلب کرد در نقاط حوزه جنوب غرب افغانستان پایگاه دارن و چون به پاکستان حمله شد، به ایران حمله شد، به هندوستان حرکت های تروریستی زیاد شده و این مجموعه و قاچاق مواد مخدر، برخلاف اونایی که میگفتن و ادعا میکردن هم از لحاظ کمی و هم از لحاظ کیفی و هم از لحاظ قیمت، شما گزارش‌های دقیق رو دارید در این قسمت، هیچ تغییر که پیدا نشده بلکه توسعه پیدا کرده و بالاخره از اون مواد سنتی به مواد صنعتی و مدرن رسیدن. این موجب شده که آقای گوترش بیاد برخلاف 8 ماه پیش، 1 سال پیش، 2 سال پیش، حتی اینو بذارید من دیگه موضوع خیلی خصوصی خاصی که بگم که حتی برخلاف اون چیزی که 2 ماه پیش جناب آقای اغلو آماده کرده بود، حتی در اون بریشت و گزارش او یک تغییرات ایجاد بکنه. یعنی عوامل میدانی که طالب ها پایگاه توریستا شدن، جلوگیری از مواد مخدر نکردن، با همسایه‌ها رابطه خوب نداشتن و هیچ تلاشی برای حقوق زنها، حقوق بشر
و حکومت فراگیر و حکومت مشروع انجام ندادن. لذا این چرخش مال امریکا هم هست، این چرخش مال انگلستان هم هست. این تغییر سیاست و رویه باید از ایران و از روسیه و از چین هم باید باشه. اینا اولا جهت مثبتشه که میاد از جبهه مقاومت ملی به رهبری آقای مسعود صحبت میکنه و حتی وارد جزئیات میشه، مقایسه میکنه بین عملیات‌های ما و عملیات‌های ادعایی جبهه آزادی. چرا من واجب به صحبت زیاد بشه آقای مشروع؟ چرا وارد جزئیات؟ ببین این من دو تا بگم. اولا که مثلا این واقعیت افغانستانه، بالاخره باید بپذیریم که جبهه آزادی در میدان چه واقعا اونی که ادعا میکنه عمل کرده نکرده، فعلا گزارش از افغانستان میاد که یک مجموعه به نام جبهه آزادی است، فیلم هایی به صورت اونها منتشر میشه. این واقعیت دیگه. حالا این واقعیت چه مقدارش پرداخته شده، چه مقدار بزرگنمایی شده و به چه دلیل آقای گوترش میاد میگه که عملیات های اونها بیشتر بوده، من نمیخوام داوری کنم. صرف این که جبهه مقاومت آقای احمد مسعود، یعنی جبهه مقاومت ملی افغانستان که جبهه اصلی مقاومت ملت افغانستان هست، نام میبره، یعنی دیگه نمیتوانن ما رو سانسور کنن، دیگه نمیتوانن به چشمشون رو نسبت به این قضیه ببندن. این از جهتش مثبته، یعنی نتیجه عملکرد طالب‌ها موجب شد که سازمان ملل متحد بر زبان خود آقای گوترش این فعالیت سیاسی جبهه مقاومت رو از مسکو بگه، از اجلاس ویانا بگه و از دوشنبه بگه و از بعد تمام تلاش‌های سیاسی که صورت گرفته بگه.